با سلام دوستان عزیز، مهدی صمدی هستم، تحلیلگر و تریدر سیستم معاملاتی ایچیموکو. با جلسه دهم استراتژی سطوح ولید در خدمت دوستان هستیم. در این جلسه که جلسه آخر این استراتژی هستش، سعی می‌کنیم یک جمع‌بندی و خلاصه از ابتدا و انتهای این دوره استراتژی در خدمت دوستان بیان کنیم. خب همونطور که دوستان خاطرشون هستش، ما در جلسه اول اومدیم و شناخت و تشخیص سطوح ولید و خدمت دوستان مفصل توضیح دادیم. گفتیم که با هر استراتژی و سبک معاملاتی که قصد معامله دارید، شما نیاز به تشخیص سطوح حمایت یا مقاومتتون روی چارت دارید. خب ما در این استراتژی اومدیم اسم این سطوح حمایت و مقاومت رو گفتیم سطوح ولید. چرا به این اسم نامگذاری کردیم؟ برای اینکه وقتی که قیمت برای اولین بار به این سطوح ولید برخورد میکنه، احتمال ریورس و برگشت از این سطوح بسیار بالاست. روش تشخیص این سطوح هم خدمت دوستان عرض کردیم. گفتیم که هر جا که اسپن بی ما بچرخه و همزمان با چرخش اسپن بی های و لو 50 دوره شکسته بشه، ما یک باکس 50 دوره از نقطه چرخش اسپن بی میکشیم و اون هایالو 50 دوره متناظرمون تو همون باکس برای ما میشه هایالو ولید یا سطح ولید. به عنوان مثال ما اینجا در تایم 4 سطح هستیم. قبل از اینکه من توضیح بدم این تشخیص سطوح ولید، گفتیم که ما 2 تا تایم فریم مشخص میکنیم در این استراتژی، تایم بالا و تایم پایین. تایم بالامون تایم اصلی یا ماژور ما هستش و تایم پایین تایم مینور یا فرعی ما هستش. ما سطوح ولید رو در ابتدا در تایم بالا مشخص میکنیم و در ادامه میریم سطوح ولید رو در تایم پایین هم مشخص میکنیم. خب سطوح ولیدی که در تایم بالا به دست میاد، خب اعتبار و دقت بالاتری داره نسبت به سطوح ولید تایم پایین ما. بنده چون روندی کار هستم، تایم بالای من 4 ساعته است و تایم پایین من 1 ساعته هستش و این نسبت تایم فریم ها در این استراتژی باید رعایت بشه، چون حالت فراکتاری ایچیموکو باید رعایت بشه. یعنی اگر تایم بالای ما 4 ساعته است و تایم پایین ما 1 ساعته باشه، این نسبت 1 به 4 یا 1 به 6 در حتما باید رعایت بشه که اون حالت فراکتاری که خدمت دوستان عرض کردم رعایت بشه. خب بریم به یک مثالی از تشخیص سطوح ولید. خب دوستان اگه دقت کنن، ما اینجا یک چرخش اسپن بی داشتیم. اینجا اسپن بی ما چرخیده، همزمان با چرخش اسپن بی ما های 50 دوره شکسته شده. اگر ما یه باکس 50 دوره اینجا بکشیم، مشاهده میکنید که همزمان با چرخش اسپن بی ما های 50 دوره ما چی شده؟ شکسته شده. این باکس 50 دوره ما همزمان با چرخش اسپن بی های 50 دوره هم شکسته شده. خب این های 50 دوره ماست که شکسته شده. همزمان با چرخش اسپن بی های 50 دوره باید شکسته بشه. هر چرخشی نمیشه باکسمون رو بکشیم. چرخشی برای ما ملاک تو تشخیص سطوح ولید که همزمان با چرخش اسپن بی های 50 دوره یا لو 50 دوره هم شکسته بشه. تو همون باکس که های 50 دوره شکسته میشه، پایین ترین لو 50 دوره ما که اینجا میشه برای ما در حقیقت ولید. برای ما میشه لو ولید که این لو برای ما لو ولید میشه. ما یه خطی زیر این لو میکشیم که سطح ولید ما در تایم بالا یا تایم ماژور ما دست میاد. به همین ترتیب سطوح ولید رو می اومدیم مشخص میکردیم، هم در تایم بالا هم در تایم پایین، و گفتیم برای اینکه چارتمون زیاد شلوغ نشه نیاز نیست خیلی به گذشته چارت بریم، در یکی دو روند قبل که سطوح رو مشخص کنیم کافیه. خب وقتی که سطوح ولید اون در تایم بالا مشخص کردیم، تایم 4 ساعته، می اومدیم تایم 1 ساعته سطوح ولید رو مشخص میکردیم و گفتیم برای اینکه چارت خیلی هم شلوغ نشه، در تایم پایین بین سطوح تایم بالا یا تایم ماژورمون سطوح ولید تایم پایین رو مشخص کنیم کافیه، خیلی نمیخوایم چارت رو شلوغ کنیم. خب به عنوان مثالی دیگه تو همین تایم بالا اینجا رو اگه دوستان دقت کنن، اینجا ما اسپن بی ما چرخیده، این نقطه با چرخش اسپن بی اگر یه باکس بندازیم مشخص میشه که لو 50 دوره ما شکسته شده. لو 50 دوره ما وقتی
شکسته میشه اینجا در حقیقت این لوح $50 ما که اینجا شکسته شد تو این نقطه. خب تو همون باکس های بالاترین های $50 که میشه های متناظر ما میشه های ولید که یه خطی که میندازیم بالای این های که سطح ولید اون به دست میاد. این سطوح ولید خیلی دقت و اعتبار بالایی داره که با این روش به دست میاد و نتیجه چندین سال تحقیق، مطالعه و وقت گذاشتن شخص بنده هستش که دوستان اگر برن تمرین و تکرار داشته باشن متوجه میشن که برخوردهایی که به این سطوح زده میشه توسط قیمت به سطح نقطه‌ای و بسیار دقیقه، یعنی اعتبار و دقت این سطوح بسیار بالاست. ما در ایچ کلاسیک می اومدیم هر جا قله دره میدیدیم یا فلت میدیدیم خط میکشیدیم و اصلا یک چارت بسیار شلوغ میشد و نمیدونستیم که در حقیقت قیمت باید به کدوم از این سطوح واکنششون بده. ولی تو این استراتژی اومدیم بهینه کردیم و کاربردی کردیم این استراتژی و در حقیقت استراتژی بهینه شده و کاربردی شده هستش و وقتی که قیمت میاد برخورد میکنه به این سطوح ولید واکنش ها رو به زیبایی مشاهده میکنیم که به راحتی قیمت از سطوح ولید رد نمیشه. شرط شکست سطوح ولید هم گفتیم با تنکانسنه، گفتیم سطوح ولید در صورت شکسته میشن که تنکانسن همراه قیمت بیاد یه های لو $9 بزنه که اون سطح ولید برای ما شکسته بشه. در پول بک تنکانسن به اون سطح ولید میتونیم وارد بشیم، وارد پوزیشن بشیم تا تارگت سطح ولید بعدی. پس شرط شکست سطوح ولید در این استراتژی با شکست با تنکانسنه، ما با قیمت کاری نداریم. خب اونجا اگه شما مشاهده کنید مشاهده میکنید دیگه قیمت اومده واکنش نشون داده به سطح ولید ولی تنکانسن اون حرکت قیمت رو تایید نکرده، یعنی در حقیقت تنکانسن حرکت کندل رو همراهی نکرده کندل رو. خب ما یه سطح ولید داشتیم از قبل، اینجا از گذشته شاد از قبل داشتیم، مشاهده میکنید قیمت حتی رفته بالای این سطح ولید، کندل زده، شادو زده، ولی تنکانسن این شکست فیک کندلی رو تایید نکرده و زیر سطح ولید چرخیده و این شکست در حقیقت برای ما توسط تنکانسن فیلتر شده. شما اگه می‌خواستید با حالت شکست‌های پرایسی وارد این پوزیشن بشید خب طبیعتاً استاپتون فعال میشد، ولی وقتی که با تنکانسن تایید میگیرید تنکانسن زیر سطح ولید میچرخه یا بعضی جاها حمایتی بالای سطح ولید میچرخه و اون شکست فیک پرایسی برای ما تایید نمیکنه. این آپشن و امتیازی هستش که ایچیموکو و مخصوصا این استراتژی در خدمت دوستان قرار میده که میتونید راحت شکست‌های پرایسی رو فیلتر کنید. خب در ادامه که سطوح ولید رو مشخص کردیم هم در تایم بالا و هم در تایم پایینمون، اومدیم گفتیم در کنار این سطوح ولید ما میتونیم یه سری تاییدی ها و سیگنال هایی داشته باشیم که دو تا تاییدیه مهممون رو که در کنار بعضی از سطوح ولید ایجاد میشن گفتیم، یکی کوموهای جامونده و دیگری مناطق چرخش های همزمانی بودن. خب اگه دقت کنید ما اینجا دوستان کنید یک در حقیقت سطح ولیدی داشتیم اینجا، در کنار این سطح ولید ما یک کومو جامونده داریم اینجا. خب این کومو جامونده خودش میتونه تایید کننده این سطح ولید باشه که ما اینجا یه سطح ولید داریم، یه سطح مهم داریم، معتبر داریم که کنارش ما یک کومو جامونده داریم. یعنی وقتی که ما در کنار سطوح ولید کومو جامونده یا چرخش‌های اجزا، چرخش‌های همزمانی اجزا رو داریم، خودش یه تایید کننده بر اعتبار و دقت اون سطح ولیده. ما اینجا یه سطح ولید داشتیم، این قسمت این سطح ولید تایم پایین. یه نکته هم خدمت دوستان عرض کنم، ما سطوح ولیدمون رو در تایم بالا با رنگ پررنگ مشخص می‌کنیم و در تایم پایین کم رنگ‌تر مشخص می‌کنیم که تفاوت سطوح ولید در تایم بالا و پایینمون هم مشخص بشه. تایم ورود ما، تایم تاییدیه ما، تایم ترید ما تایم پایین هستش. ما در تایم بالا صرفاً سطوح ولید ماژور یا اصلیمون رو مشخص می‌کنیم. ما در تایم بالا ورود تاییدیه و ترید نداریم، در تایم پایینمون تاییدیه و ورود داریم و از سطوح ولید تایم بالا برای نقاط سطوح ولید اصلی ماژورمون که قیمت میتونه بیاد برخورد کنه و برگشت و ریورس انجام بشه از این سطوح، بیشتر به عنوان اون قضیه ازش استفاده میکنیم
و نقطه ورودمون در تایم پایینه، تاییدیه نقطه ورودمون در پایینه. خب همونطور که قبلا اشاره کردیم گفتیم در کنار سطوح ولید ما بعضی سطوح ولید ما تاییدیه هایی داریم که در جلسات دوم سوم اومدیم اشاره کردیم، گفتیم کومه جا مونده و مناطق چرخش همزمانی میتونه دو تا تاییدیه خیلی مهم باشه که در کنار سطوح ولید مشخص میشه. خب در ابتدا این تاییدیه ها میتونه نوید یک حرکت با مومنتوم قوی برای ما باشه و در آینده که وقتی که قیمت رفت به سطح ولیدی برخورد کرد پایینتر و برگشت و ریورس انجام شد، خود این کومه جا مونده و چرخش‌های همزمانی که گفتیم که رود کراس هم زیر مجموعه‌ای از چرخش‌های همزمانی هستند، ما اومدیم یه تعریف جامع‌تر و کلی‌تری برای رود کراس تعریف کردیم. گفتیم چرخش همزمانی که گفتیم بعضی از چرخش‌های همزمانی داخلش رود کراس داریم، بعضی ها نداریم. یه تعریف جامع‌تر و کاملتری از رود کراس ها رو ما چرخش همزمانی خدمت دوستان بیان کردیم. خب وقتی که این دو تا تاییدیه کومه جا مونده و مناطق چرخش‌های همزمانی میتونن برای ما یک تاییدیه باشن که وقتی که قیمت میاد برخورد میکنه به سطح ولید پایینتر اینجا و برگشت میده، خود این دوتا میتونن نوید این باشن که قیمت میاد و این سطح ولید رو برای ما تاچ میکنه که مشاهده میکنید که قیمت برگشته و این سطح ولید برای ما مجدد تاچ شده. یعنی در حقیقت کومه جا مونده و مناطق چرخش‌های همزمانی دو تا نشان، دو تا تاییدیه هستن که وقتی که قیمت از سطح ولیدی برگشت میکنه و میاد بالا، میاد اون سطح ولید رو برای ما مجدد تاچ میکنه. خب ما اینجا از کومه جا مونده و منطقه چرخش همزمانی به عنوان تاییدیه برگشت، اعتبار برگشت استفاده میکردیم، نه به عنوان نقطه دقیقاً تیپیمون. نقطه تیپیمون میشد سطوح ولید. ما از سطوح ولید به عنوان نقاط تارگت و تیپیمون استفاده میکنیم. این کومه جا مونده و مناطق چرخش همزمانی در کنار سطوح ولید برای ما در حقیقت حکم تاییدیه دارن، حکم نشان دارن که وقتی که قیمت از سطوح ولیدی برگشت میزنه و میاد به سمت سطح ولید، میاد اینا رو تاچ میکنه، چون این دوتا خودش میتونه یک تاییدیه و یک نشان برای ما باشن که سطح ولید ما تاچ خواهد شد. خب این کومه جا مونده ما هستش، در کنارش ما یک، حالا اینجا چرخش تقریبا میشه گفت همزمانی داشتیم که حالا مثلا بین کیجن و اسپن بی در حقیقت این چرخش همزمانی انجام شده و حتی چرخش همزمانی میشه بگیم بین تنکانسن و کیجنسن و حتی اسپن بی. گفتیم چرخش های اجزا اگر در حد یک دو کندل اختلاف باشن جزء چرخش های چی حساب میشن؟ همزمانی حساب میشن. که اینجا اگه به عنوان مثال ما باکس بندازیم از نقطه‌ای که تنکانسن چرخیده تا موقعی که کیجنسن و اسپن بی چرخیدن یک کندل اختلافشه و جزء چرخش های همزمانی میشه. خب ما باید قبلش این خط مشکی رنگ رو روی چارت توضیح میدادیم، ولی خب الان توضیحش میدیم، هیچ مشکلی نداره. این خط مشکی رنگ روی چارت همون اسپن بی شیفت صفر ما هستش. ما اسپن بی رو که اینجا روی چارت مشاهده میکنید روی قسمت کومه ما 26 کندل به سمت عقب شیفتش دادیم، اسمش گوشیم اسپن بی شیفت صفر. همون حرکات اسپن بی کومه ما دقیقاً همینجا تکرار میشه. چرا این کارو کردیم؟ به چند دلیل. اول اینکه این چرخش های همزمانی که بین کیجن و اسپن بی زده میشه رو خیلی راحت‌تر و واضح‌تر روی چارت ببینیم. دوم اینکه باکسایی که میکشیم، باکسای 50 دوره‌ای که روی هال یا روی لایو چارت میکشیم خیلی راحت‌تر باشه، چون اگه ما اینو نداشتیم مجبور بودیم از این قسمت کومه ما باکسای 78 کندل بکشیم که دقت جالبی نداشت. اومدیم اسپن بی شیفت صفر تعریف کردیم و با چرخشامون خیلی اینجا روی لایو در حقیقت روی کندل لایو مارکت خیلی مشخص تر میشه و اختلاف چرخش های اسپن بی و کیجنسن خیلی بهتر میتونیم اینجا روی چارت ببینیم و باکسایی که میکشیم خیلی دقیق تره. چند تا دلیل داشت که ما اومدیم این اسپن بی شیفت صفر رو تعریف کردیم و روی چارت انداختیم. طریقه تعریف کردنش هم راحته. شما علاوه بر این ایچی که روی چارت دارید یه ایچی دیگه اضافه میکنید. در این ایچی جدید میایید در حقیقت کیجنسنش خودتون رو دورش رو تغییر میدید، یعنی اسپن بی شیفت صفر روی چارت تعریف میشه. خب در ادامه اومدیم نقاط ورود رو گفتیم.
گفتیم ما 2 تا حالت کلی داریم دوستان برای نقاط ورودمون. نقاط ورودمون در جهت روند باشه یا خلاف جهت روند باشه. ما روند رو با چی مشخص می‌کردیم؟ روند رو با چرخش اسپن بی مشخص می‌کردیم. گفتیم هر جا اسپن بی ما به چرخه های 50 دوره بزنه روند ما صعودی. هر جا اسپن بی ما به چرخه لو 50 دوره بزنه روند ما نزولی میشه. خب در ایچی کلاسیک میومدن میگفتن هر جا که کل اجزا بالای چارت بره، همه اجزا بالای چارت برن، روند صعودی میشه، همه اجزا زیر چارت بیان، روند نزولی میشه. یه چیز کلی بود، ولی دقیق ترش میشه تشخیص روند با چرخش اسپن بی. یعنی اسپن بی ما هر جا به چرخه های 50 دوره بزنه روند صعودی میشه و هر جا به چرخه لو 50 دوره بزنه روند نزولی میشه. خب ما وقتی نقطه ورودمون در جهت روند باشه میتونیم با چرخش تنکانسن وارد بشیم. تنکانسن برای ما خیلی مهم بود چون ما تایید نقطه ورودمون، تایید شکست‌ها از سطوح ولید، تایید برگشت از سطوح ولید، تایید پول بکامون، تمام اینا رو ما با تنکانسن میگیریم. خب وقتی در حالت اول نقطه ورودمون در جهت روند باشه، این در جهت اسپن بی ما باشه، ما تنکانسنمون باید در جهت اسپن بی، کیجنسن و کراس ما بچرخه تا ما بتونیم یک نقطه ورود کم ریسکی داشته باشیم وارد پوزیشن بشیم. به عنوان مثال خب اینجا اگه دقت کنید تو این نقطه اسپن بی ما در حقیقت اینجا چرخیده و یک حالا پای 50 دوره زده. حتی اینجا چرخش همزمانی بوده. ما چرخش هایی که در جهت رونده دقیقا در میانه روند شکل میگیره. چرخش های همزمانی که در جهت رونده در میانه روند شکل میگیره. مثلا اینجا رو مثال خیلی خوبیه. اینجا این نقطه چرخش های همزمانی که در جهت نقاط ورودمون که با چرخش تنکانسن میخوایم بگیریم وقتی در جهت روند باشه معمولا در میانه روند هستش. به اینجا دقت کنید روند ما صعودی شده، یعنی اسپن بی ما چرخیده که جنسن ما چرخیده، روند ما صعودی شده و ما اینجا تنکانسنمون فلت شده. خب در ادامه که میخوایم وارد بشیم وقتی که چرخش تنکانسن انجام میشه و یک های 9 دوره زده میشه مشاهده میکنیم که در جهت رونده، یعنی در جهت اسپن بی و کیجنسن و کراس ما هستش و ما میتونیم اینجا حتی در میانه روندم اگه فرصت نداشتیم که در ابتدای روند وارد بشیم میتونیم در میانه روندم با چرخش تنکانسن وارد بشیم تا چه تارگتی؟ تا تارگت سطح ولید بالاتر تو همون تایم فریم میتونه تیپی ما باشه. چون ما گفتیم در این استراتژی وقتی که تایید نقطه ورود میگیریم تیپی ما میشه سطح ولید بعدی تو همون تایم فریمی که داریم ترید انجام میدیم، معامله انجام میدیم. خب اینجا شما نقطه ورودتون با چرخش تنکانسن در جهت روند هم هستش، در جهت روند در جهت اسپن بی، کیجنسن و کراسمون و تارگت بعدیتون هم میشه سطح ولید بالاتر که میره و تاچ میشه. خب حالا به عنوان یک مثال دیگر به عنوان نقطه ورودمون در جهت روند یک مثال مناسب دیگه اگه ما بتونیم اینجا پیدا کنیم، اینجا مثال خیلی خوبیه دوستان. خب اینجا اگه دقت کنید روند ما اینجا نزولی بوده، یعنی دیگه اسپن بی ما چرخیده و ما با چرخش تنکانسن این زده شدن لو 9 دوره در میانه روند میتونستیم وارد بشیم چون چرخش تنکانسن در جهت روند بود، در جهت اسپن بی، کیجنسن و کراسمون بود. میتونستیم وارد بشیم تا چه تارگتی؟ تا تارگت سطح ولید پایین‌تر. نقطه ورود که در جهت روند باشه خب این نقطه ورود کم ریسکه. نقطه ورود ما با تایید تنکانسن در جهت روند یک نقطه ورود کم ریسک ازش. خب اگه بتونیم یک مثال دیگه پیدا کنیم خیلی عالی میشه. یک مثال دیگه که اینجا من یه مثال خیلی خوبی همون پیدا کردم، منتظر بودم یک مثالی که روند ما شکل میگیره، ما یک کراس میدیم بعدش میخوایم وارد بشیم و اینو خواستم یه مثال خیلی خوبی باشه. ببین دوستان اینجا دقت کنید روند ما اینجا چی شده؟ صعودی شده. چرا؟ اسپن بی ما اینجا چرخیده دیگه، یک پای 52 رو زد، اسپن بی ما چرخیده، روند ما صعودی شده. خب
در ادامه خب ها میتونیم حالا با این قسمت وارد بشیم. حالا توضیحشو بعدا خدمتتون عرض میکنم. چرخش همزمانی هستش. ولی خب در میانه روند نمیتونیم وارد بشیم. خب اینجا اگه دوستان دقت کنن ما اینجا یک کراس یک چرخش به سمت پایین داشتیم، لو 52 رو زده شده که چرخش تنکانسل ما در خلاف جهت روند بود و ما تا این حالت اول اجازه نداشتیم اینجا وارد بشیم چون چرخش تنکانسل ما خلاف جهت روند بود. خب اینجا که تنکانسل ما میاد کراس میده و همزمان با کراسش یک های 52 میزنه. خب کراسایی برای ما کراسای معتبر هستن دوستان که وقتی که کراس تنکانسن کریجنسن انجام میشه با کراس تنکانسن های 9 دورم انجام زده بشه. این کراس برای ما یه ذره کراس معتبری است. خب اینجا با این کراس های 52 هم زده میشه و چرخش در حقیقت تنکانسن ما در جهت روند میشه. در جهت روند یعنی چی؟ در جهت اسمن بی، کریجنسن و کراس. اینجا کراسمون در حقیقت صعودی میشه، همزمان با کراسی که انجام میده یک های 9 دوره تنکانسن هم زده میشه. خب نقطه ورود ما در جهت روند میشه. اینجا میتونستیم وارد بشیم تا تارگت سطح ولید بالاتر. خب این سطوح ولید رو در ادامه من روی چارت مشخص کردم دوستان. یعنی موقعی که ما اینجا روی چارت بودیم دو تا سطوح ولید اینجا نبودن، تیپیمون اینجا میشد در حقیقت. پس نقطه ورود در جهت روند نقطه ورود کم ریسکیه به شرطی که در جهت اسمن بی، کریجنسن و کراس باشه. یعنی وقتی که اینجا روند ما صعودی میشه تنکانسن ما میاد اینجا میچرخه لو 52 رو میزنه، ما اینجا چون خلاف جهت رونده مجاز نیستیم وارد بشیم. بعد صبر کنیم میاد مجدد یک کراس صعودی میزنه، در کراس صعودیش یه های 9 دوره میزنه. اینجا دیگه مجاز بودیم وارد بشیم تا تارگت سطح ولید بالاتر که این نقطه میشده. چون عرض کردم این دوتا سطح ولید در اون موقعی که ما روی این لایو چارت بودیم نبود. در ادامه که رفتیم جلوتر این سطوح ولید مشخص شد. خب پس حالت اول حالت کم ریسک میشه تایید نقطه ورود با تنکانسن در جهت روند. حالت دوم که معمولا در اواسط روند این اتفاق بیشتر میفته، یعنی روند ما صعودی شده، حالا تنکانسن ما یه لو میزنه یه کراس میده، ولی در ادامه که کراسش در جهت موافق روند یا اسپن بی و کریجنسن ما میشه میتونیم وارد بشیم. حالت دوم که میشه نقطه ورود در خلاف جهت روند. این بیشتر در ابتدا و انتهای روند شکل میگیره، یعنی وقتی که ما قیمتمون میرسه به یه سطح ولیدی در حقیقت و ما میخوایم به عنوان مثال اینجا قیمت رسیده به یه سطح ولیدی، حالا تایم 4 ساعت هم بوده، سطوح تایم 4 ساعته بوده و ما اینجا میخوایم تاییدیه نقطه ورود بگیریم. خب اگه دقت کنید ما وقتی که قیمت میرسه به سطوح ولید ما شاهد یک رنج زدن هستیم. اگه دقت کنید اینجا نکنید قیمت وقتی رسیده به سطوح ولید یه حالت رنج اینجا مشاهده میکنید. خب وقتی که یک حرکت حالا سودی نزولی داریم و وقتی که میرسیم به یه سطح ولید معتبری مخصوصا تایم حالا بالا که اینجا تایم 4 ساعته هستش ما شاهد یک رنج زدن هستیم. خب اینجا اگه صرفاً بخوایم با چرخش تنکانسن خلاف روند وارد بشیم خب ممکنه به راحتی استاپ ما زده شده. مشاهده میکنید ببین چقدر ما اینجا کراس و چرخش های تنکانسن داشتیم اینجا، چون یه منطقه رنج و نوسانی هستش و ما اگه صرفاً بخوایم با چرخش تنکانسن خلاف جهت روند، روند ما اینجا در حقیقت صعودی هست از قبل مشخصه، تنکانسن اسپن بی و تنکانسن به سمت بالا و صعودی هستن و ما اگه بخوایم صرفاً با چرخش تنکانسن و زده شدن لو 9 دوره وارد بشیم خب ممکنه اینجا استاپ ما تو این قسمت ها فعال بشه. خب نکته مهم اول اینه که ما وقتی که میرسیم به یه سطح ولیدی ممکنه کندل ها از اون سطح ولیدن رد بشن، یعنی حالا یک شادوهایی داشته باشیم یک کندل بره بالا پایین، ولی مهم برای ما شکسته با چیه؟ تنکانسنه. در اوایل این ویدیو عرض کردم که یک آپشن و امتیازی که این سیستم مولتی ایچیموکو و هم مخصوصا این استراتژی سطوح ولید نسبت به پرایس اکشن داره اینه که شما در پرایس اکشن شکستاتون رو با کندل میگیرید از حالا سطوحی که دارید.
ولی تو اینجا ما کاری به کندل نداریم، شکست اون سطوح ولیدمون کاری به کندل نداریم، با تینکانسن تایید شکست سطوح رو میگیریم. خب تینکانسن هایولو 9 دوره است، همون میدونیم و نزدیک قیمت حرکت میکنه و وقتی که تایید شکست میده از سطح ولیدی، برای ما خیلی اعتبارش خیلی با بیشتر و دقیق‌تر از کندلی پرایسی هستش. خب اینجا ممکن بود کندل ما بره بالای این سطح ولید و حالا حتی بادی بزنه، شادو بزنه، ولی تینکانسن ما زیر سطح ولید قرار بگیره و شکست رو تایید نکنه و زیر سطح ولید بچرخه. گفتیم وقتی که خب قیمت میرسه به یک محدوده سطوح ولید، شروع میکنه به رنج زدن معمولا، چون ما میخوایم اینجا یک حالت تغییر روند انجام بدیم، یک حالا فاز صعودی به نزولی تبدیل بشه. قبلش ما معمولا یه منطقه رنج داریم که خود همین رنج زدن خودش میتونه برای ما نوید یک تغییر روند باشه. این رنج زدن چیز بدی نیست، به ما داره یک سیگنال میده، یک اطلاعات میده که آقا حواست باشه اینجا روندمون صعودیه، داریم منطقه رنج وارد شدیم چون رسیدیم به سطح ولیدی و احتمال اینکه روند عوض بشه ما ریورس و برگشت داشته باشیم از این سطح بسیار بالاست، مخصوصا اگر قیمت برای بار اول باشه به این سطح ولید برخورد کنه. تنها حالتی که ما میتونیم اینجا بگیم این سطح شکسته میشه اینه که تینکانسن بره بالا این سطح ولید و یک هایولو های اینجا 9 دوره بزنه همراه کندل، اون موقع ما میتونیم شکست رو تایید کنیم. خب ما گفتیم حالت دوم ما نقطه ورود با تینکانسن خلاف جهت روند. خب اینجا باید اجازه بدیم که برای حالت کم ریسکشو میگم، باید اجازه بدیم که اسپن ما بچرخه و در حقیقت روند ما رو نزولی کنه که ما یک نقطه ورود کم ریسکی داشته باشیم. خب اگر چرخش اسپن بی ما همزمان باشه با گیجنسن ما، میتونیم یک روند با مونوتور قوی داشته باشیم که حتی فرصت پول بک هم به ما نده. ولی اکثر مواقع ما چرخش‌های همزمانیمون یا چرخش‌های ایدئاله. ما 90% چرخش هامون چرخش‌های اجزای ایچی روی 4 چرخش تأخیری هستن، یعنی یه هایولو زده میشه، بعدش تکانسن ما میچرخه، بعد با یک اختلاف حالا 3-4 کندل و به بالا، گفتیم یکی دو کندل اختلاف چرخش بین اجزا رو همزمان حساب میکنیم، ولی با یه اختلاف 3-4 کندل بریم بالا رو دیگه چرخش همزمان حساب نمیکنیم. اول تکانسن ما میچرخه در ابتدای چرخمون، بعد کیجنسن میچرخه، بعد کراس داریم و بعد کیجنسن میچرخه و بعد اسپن بی. خب اینا وقتی چرخش ها فاصله هستن دیگه چرخش همزمانی نیست. ما بعد از چرخش های همزمانی چرخش های تأخیری، وقتی که اسپن به صورت تأخیری میچرخه نسبت به کیجنسن، ما انتظار پول بک داریم که تایید پول بک همون هم با چیه؟ اون نقطه ورودمون با تکانسنه. ولی وقتی که چرخشمون همزمانی باشه، یعنی همزمان با چرخش اسپن بی ما کیجنسن ما بچرخه، ما اینجا دیگه چون خود این چرخش همزمانی ها که خدمت دوستان یه جلسه مفصل توضیح دادیم، این چرخش همزمانی ها خودش نوید یه حرکت با موتور قوی هستش، مخصوصا بین کیجنسن و اسپن بی. وقتی این چرخش همزمانی انجام میشه، خب ما شاید فرصت پول بک به ما داده نشه. خب ما چجوری میتونستیم اینجا وارد بشیم وقتی که چرخش همزمانی هستش و خلاف جهت رونده؟ خب ما در ابتدا اجازه میدادیم که این حالا رنج و این نوسان یه مقدار انجام بشه و موقعی که میرسیم به این قسمت که در حقیقت تینکانسن ما چرخیده، نکنید باید اجازه بدیم اجزا به همدیگه نزدیک بشن، مخصوصا تینکانسن و کیجنسن. خب وقتی اجزا به هم نزدیک بشن، این در حقیقت هایولو اجزا به هم نزدیک شدن و وقتی که یک چرخش تینکانسن اینجا انجام بشه، احتمال اینکه تو اون چرخش بیاد کراس معتبری هم انجام بشه، یعنی با اون چرخش بیاد یک لو 9 دوره بزنه و همزمان با این لو 9 دوره بیاد لو 26 دوره و 50 دوره هم شکسته بشه، خیلی زیاده. یکی اینه که این نقطه‌ای که ما رسیدیم، این قسمت میایم یه باکس میندازیم، یه باکس 26 تا میدیم عقب‌تر، میبینیم که تو 26 تا عقب‌تر تقریباً چیکو ما یه تاییدیه به ما داده، یعنی چیکو ما از حالا قیمت و کیجنسن ما داره خارج میشه، یه تاییدیه است این قسمت. 26 کندل هم که میریم جلوتر میبینیم که سویش داره تشکیل میشه، خودش تاییدیه است دیگه. پس ما اگه میخواستیم این ابتدای رنج زدن وارد بشیم، با این کراس وارد بشیم، این کراسی که اینجا زده شده
تو این نقطه، یا اصلا با این چرخش تنکانسن که اینجا زده شده، با این چرخشی که اینجا زده شده، اگه یه باکس 26 تا میرفتیم عقب، می‌بینیم که چیکو هنوز بالای قیمت و کیجنسن هستش. 26 کندل هم وقتی می اومدیم جلو از این چرخش تنکانسن می‌بینیم که ابرمون همون چه سعودیه، ابرمون سبز و سعودی هستش. خب اینجا نقطه ورود ما یه مقدار ریسکی تر بود خلاف روند دیگه، پس اینجا باید ثبت می‌کردیم که حداقل این دوتا تاییدیا داده بشه، ابرمون مخصوصا حالا نازک بشه، چون وقتی که ابرمون ضخیم باشه اون احتمال شکست ابر خیلی سخت‌تره، ولی وقتی که میریم جلوتر هی ابر نازک‌تر میشه احتمال داره که حتی با یک کندل ابرمون شکسته بشه و های و لو اجزا به هم نزدیک بشن. یعنی این اجزا به هم نزدیک بشن، های و لوشون به هم نزدیک بشه. اینجا اگه مشاهده کنید این قسمتی که در حقیقت اومده و چرخش داشتیم تنکانسن، اگه یه باکس بندازیم می‌بینیم که های و لو اجزا به هم خیلی نزدیک شدن، یعنی های و لو 26 دوره و 50 دوره هم به هم نزدیک شدن و این خیلی مهمه. خب ما میتونستیم اینجا با این چرخش تنکانسن وارد بشیم که بعدش اصلا وقتی با چرخش تنکانسن وارد میشدیم چرخش همزمانی اتفاق میافتاد. چرا؟ چون بعدش چون های و لو 26 و 50 دوره هم نزدیک بودن، این احتمال میدادیم که چرخش همزمان انجام بشه و مشاهده میکنید بعد از که وارد میشیم به یک حرکت و یک روند با موتور قوی شکل میگیره و میره تارگت سطح ولید پایینتر رو برای ما تاچ میکنه. پس در این حالت دوم نقطه ورود ما با در جهت خلاف روند در ابتدا خب باید صبر کنیم که اسپن بی ما حالا بچرخه و روند ما رو در جهت اون نقطه‌ای که میخوایم وارد بشیم قرار بده. یعنی اینجا وقتی ما میخوایم پوزیشن فروش بگیریم زیر سطح ولیدین، کم ریسکش اینه که اجازه بدیم اسپن بی ما بچرخه. حالا چون اینجا چرخش همزمانی شده، ما اگه صبر میکردیم با چرخش اسپن بی وارد میشدیم ممکن بود فرصت پولبک هم به ما نده در ابتدای روند، میتونستیم با یه سری تاییدیه دیگه وارد بشیم. یعنی وقتی که تنکانسن ما میچرخه اگه 26 تا میرفتیم عقب می‌بینیم که تاییدیه چیکون صادر شده زیر قیمت و کیجنسن اومده و 26 تا وقتی میرفتیم جلوتر می‌دیدیم تاییدیه سویچ کمون هم داره شکل میگیره و کمون نازک شده و داره سویچ کمون هم شکل میگیره و خودش دو تا تاییدیه بودن که میتونستیم حتی اینجا خلاف جهت روند و با چرخش تنکانسن وارد بشیم. دوستان من زیاد توصیه نمی‌کنم که با چرخش با زده شدن های یا لو 26 و 50 دوره وارد بشید، چون معمولا وقتی ما با های یا لو 26 و 50 دوره وارد میشیم دیگه در وسط های روند یا چرخه هستیم و ممکنه ما حتی با زده شدن یه چرخش همزمانی داشته باشیم و با زده شدن های 50 دوره وارد بشیم، بعدش برسه به یه سطح ولیدی و برگشت بزنه. این اتفاق زیاد افتاده. پس ما توصیه بیشتر ابتدا ورود در ابتدای نقطه ورود با تنکانسن رو دارم و وقتی که چرخش های تأخیری دادیم در پول بک ها، یعنی سعی کنید تو چرخش های تأخیری در پول بک ها وارد بشید. پول بک ها بهترین نقطه ورود به شما میده. خب اینجا ما یه چرخش همزمانی داشتیم، حالا بریم یک مثالی از چرخش تأخیری بزنیم که تو اون مثال خیلی واضح‌تر میتونیم توضیح بدیم. در چرخش های تأخیری ما دیگه فرصت داریم وارد بشیم. اینجا نگاه کنید دوستان، قیمت رسیده به یه سطح ولیدی، خب واکنش داشت نشون داده نسبت به این سطح ولید واکنش نشون داده. یعنی چی؟ یعنی که تنکانسن ما بالا این سطح ولید چرخیده. ببین قیمت مشاهده کنید، قیمت اینجا رفته حالا سطح ولید رو میشه بگیم حالا مثلا شکسته، حتی شکست فیک بوده چون در حقیقت تنکانسن تایید نکرده این شکست رو، ولی تنکانسن بالای این سطح چرخیده. پس این شکست راحت توسط تنکانسن فیلتر شده و این شکست فیکه علاوه پرایسی. این اعتبار و دقت ایچیموکو و سیستم موروتی سوتو ولید ما نشون میده. خب وقتی که تنکانسن بالای این سطح چرخیده، یعنی در حقیقت این شکست معتبر نیست، چون گفتیم موقعی شکست سطح ولید قابل قبوله یا شکست سطوح کلا قابل قبوله که تنکانسن همراه کندل بیاد های لو 9 دوره بزنه و اون سطح رو بشکنه. یعنی با های لوح زدن تنکانسن اون سطح بعد شکسته بشه. خب اینجا بالای سطح چرخیده، مثلا نقطه وارد نمیشیم اینجا، اون شکست قابل تایید نیست. تو بعدش هم مشاهده میکنیم اومده یه کندل شادو زده
باز هم این صد شکست تایید نکنید. یه کندل شادو زده تا کجا شادو اومده، شادو نکن تا کجا اومده، ولی تنکانسه این کجا چرخیده، تنکانسه اون بالا چرخیده، تنکانسه اون بالا چرخیده، اصلا این شکست رو تایید نکرده. این چقدر فاصله داشته، اصلا تنکانسن حرکت کندل رو تایید نکرده، اصلا تنکانسن قیمت رو همراهی نکرده، اومده بالای سطح ولی چرخیده. مشخصه این شکست اصلا یک حرکت هیجانی بوده، یک حرکت خبری بوده اینجا که اصلا تنکانسن بهش محل نداشته و بالای سطح ولی چرخیده. خب تو چرخش‌های همزمانی ما می‌خوایم خلاف روند وارد بشیم. خب روند ما اینجا چیه؟ از قبل نزولیه دیگه. نکنین اینجا اسپن بی ما نکنین خط مشکی رنگو به سمت پایین، روند ما نزولیه، گیجنسن ما نزولیه. اینجا میرسه به سطح ولیدی واکنش نشون میده و تنکانسن ما میچرخه. با تأخیر بعدش چی میچرخه؟ گیجنسن ما میچرخه. نکنین چه تأخیری داشته، با تأخیر 13 کندل بعد گیجنسن ما چرخیده. خب اینجا باید صبر کنیم دیگه، باید صبر کنیم که روند ما رو اسپن بی مشخص کنه. حتی میتونیم نوسانات رو ما اینجا بگیریم، ولی برای نقطه ورود کم ریسک باید صبر کنیم که اسپن بی مشخص کنه. این مشاهده میکنید بعد از چرخش تنکانسن ما یک کراس داریم. کراسمون هم معتبره. چرا کراسمون معتبره؟ چون وقتی کراس زده میشه چه اتفاقی میفته؟ لو 9 دوره شکسته میشه. دوستانی که در ایچی کلاسیک می اومدن کراسای حالا اسم فیک میذاشتن، کراسای حالا اسم مختلفی میذاشتن، شما کراسی برای شما اعتبار داره که وقتی که تنکانسن میاد که جنسن ما رو کراس میکنه، تنکانسن ما یک های 9 دوره بزنه، اون کراس برای ما اهمیت داره. بعضی موقع تنکانسن میاد یا حالت فیلی کراس یا انجام میشه حالت ضربدری، ولی میبینیم تنکانسن ما های 9 دوره نمیزنه یا لو 9 دوره نمیزنه. کراس صعودی بعد های 9 دوره بزنه، کراس نزولی بعد لو 9 دوره بزنه، یعنی انجام نمیشه. پس این کراس برای معتبر نیست. با همین نکته میتونید راحت کراس ها رو فیلتر کنید و بین کراس های معتبر و نامعتبر اینجا اختلاف قائل بشید. خب اینجا ما یک کراس داشتیم. شما اگر میخواستید وارد بشید بعد اینجا دقت میکردید که ما تنکانسنمون بالای سطح ولید چرخیده. بعدش ما یک کراس داشتیم، کراسمون هم معتبر بودید، میتونستید با این کراس هم وارد بشید تا تارگت سطح ولید بالاتر حالا اینجا رو بگیرید. این به عنوان حالت نوسانی. درسته الان خلاف روند هستیم، هنوز اسپن بی ما تایید نداده، حتی گیجنسن ما هم تایید نداده، ولی چون تنکانسن ما بالای سطح ولید چرخیده خلاف روند و این کراس ما هم یک کراسی حالا معتبره چون های 9 دوره زده، ما میتونستیم نوسانی وارد بشیم. بعدش مشاهده میکنیم که بعد از چرخش در حقیقت بعد از کراس ما کیجنسن ما اینجا یه چرخش داشته و میایم بررسی میکنیم ببینیم چرخشش معتبر بوده یا نبوده، که یک باکس 26 که بندازیم بعد مشاهده میکنیم که چرخش کیجنسن ما چرخش معتبری بوده. ولی بعدش ما چی داشتیم؟ یک برگشت داشتیم. چرا این برگشت رو داشتیم؟ چون اسپن بی ما این حرکت رو تایید نکرده. این حرکت چرخش تنکانسن، کراس، کیجنسن و اسپن بی تایید نکرده. پس به خاطر این میگم وقتی خلاف روند میخوایم وارد بشیم باید حالت کمریس رو اجازه بدیم که اسپن بی بچرخه و نقطه ورود ما رو کمریس کنه. خب بعدش مشاهده میکنیم که حالا یک حرکت هیجانی زده شده مشخصه و بعدش اومده اجزا به صورت همزمان با هم چرخیدن. ببین سه تا اجزا به صورت همزمان با اینجا ما چرخش همزمانی داشتیم. خب عرض کردم وقتی چرخش‌های همزمانی اتفاق میفته ما میتونیم یک حرکت با موتور قوی داشته باشیم که بره تارگت سطح ولید بالاتر ما رو و حتی 2-3 تا تارگت بالاتر ما رو بدون پولبک هم تاچ کنه. این قدرت چرخش‌های همزمانی میرسونه. خب ما اینجا از فرصت اگه استفاده کنیم دوستان چند نوع چرخش همزمانی داریم. چرخش همزمانی که بین تنکانسن و کیجنسن زده میشه که حالا اسمشو میذاشتن رود کراس توی چه کلاسیک. چرخش همزمانی که بین کیجنسن و اسپن بیه که قوی تره از حالت تنکانسن کیجنسن، و چرخش همزمانی که بین سه تا عضوه، یعنی اینجا مشخصه سه تا عضو اعضا که میشه تنکانسن، کیجنسن، اسپن بی، سه تاشون با هم چرخیدن. خب این خیلی قوی تره از اون حالت دو حالت قبلی.
این یه جورایی همون مثل چرخش همزمانی که جنسن اسپن بیه، سه تا اجزا با هم چرخیدن. و چرخش همزمانی که سه تا عضو یا کیجنسن و اسپن بی با هم بچرخن، اون برای ما اعتبار و قدرت و بیشتری داره و حرکت با موتور قوی بود. اصلا نوید یه حرکت با موتور قوی هستش. چرخش همزمانی که بین تنکانسن کیجنسن ضعیف‌تر از اون دو حالته و ما نباید انتظار قدرت و روند چرخش‌های همزمانی که بین تنکانسن کیجنسن انجام میشه رو با نسبت به کیجنسن و اسپن بی داشته باشیم. ولی باز چرخش‌های همزمانی هم که بین تنکانسن کیجنسنه و حالا اسم رودکراس هم روش میذارن، این هم میتونه یک حرکت با مومنتوم قابل قبول به ما بده. ما عرض کردیم که ما به جای که بگیم رودکراس اومدیم چرخش‌های همزمانی رو تعریف کردیم. گفتیم که چرخش‌های همزمانی یه چیزی کاملتر و در برگیرنده تر از رودکراس هستش، یعنی یه چیز بالاتر از رودکراس هستش. خب تو چرخش‌های همزمانی ما ممکن رودکراس داشته باشیم، یعنی کراس برابری یا رو هم افتادن اجزا رو داشته باشیم، ممکن نداشته باشیم. اینجا مشاهده می‌کنید وقتی که چرخش همزمانی انجام میشه بین تنکانسن کیجنسن اسپن بی، ما یه رودکراسی هم بین اجزا داریم دیگه، این روی هم افتادن، یک کراس برابری حالا و اجزام روی هم افتادن که خود این میتونه نوید یک حرکت با موتور قوی باشه. خب وقتی این اتفاق میفته، اینجا بعدش مشاهده میکنیم که تنکانسن ما میاد یه لوح 9 دوره میزنه. اینجا 9 دوره. آیا مجاز بودیم اینجا وارد بشیم؟ خیر، چون این چرخش تنکانسن در جهت خلاف رونده و ما بالای کیجنسن هستیم. اینجا نقطه ورود اشتباهه، چون روند شکل گرفته، روند صعودی شده تازه و حالا کیجنسن ما چرخیده، حکم یه پول بک داره برای ما و ما نمیتونیم با چرخش تنکانسن صرفاً اونم بالای فلت کیجنسن وارد بشیم. خب بعد مشاهده میکنیم که بعدش اومده حتی یک کراسی هم زده، نکنید یک کراسی زده، کراس نزولی زده، ولی این کراس نزولی برای ما قابل قبول نبوده دیگه، چون اگه مشاهده کنید تو این کراس نزولی اگه یه باکس 9 دوره از این کراس نزولی بندازیم، مثلا مشاهده میکنید بله تو این مثلا لوح 9 دوره ما زده نشده تو این کراس نزولی. ببین راحت شما با این که نکته‌ای که بهتون گفتم، یعنی وقتی کراس بین تنکانسن که انجام میشه باید کراس صعودی باید های 9 دوره زده بشه که معتبر باشه، کراس نزولی بعد لوح 9 دوره زده. آیا این کراسی که انجام شده بین تنکانسن کیجنسن بعدش تنکانسن لوح 9 دوره زده؟ خیر، لوح 9 دورمون اینجاست، اصلا کراس نزولی معتبر نیست. راحت اینو فیلتر میکنید، راحت میذارینش کنار و این خودش بهترین نکته ازش برای فیلتر کردن کلاس‌های معتبر و نامعتبر. خب بعد مشاهده میکنید اومده یک کراس صعودی زده، تو کراس صعودی اومده های 9 دوره زده، به همین راحتی تو کراس صعودی اومده های 9 دوره زده. اینجا مشاهده کنید یه های 9 دوره زده تو کراس صعودیمون. این کراسی که برای معتبره، این کراسی که زده میشه، یعنی این چرخش تنکانسن هم قبلش انجام میشه، چرخش تنکانسن بعدش بعد کراس بشه، کراسمون کراس معتبری هستش با چرخش تنکانسن و زده شدن های 9 دوره که نتیجهش میشه کراس صعودی، رسید وارد بشید تا تارگت سطح بعید بالاتر که اینا حالا قطعا خدمت دوستان عرض کردم، چون دیگه این کراس در جهت روند میشد، در جهت اسمن بی کیجنسن و خود کراسمون میشد و این نقطه ورود کمبیسکی میشد. در جهت خلاف روندم خدمت دوستان عرض کردم باید تاییدیه داشته باشیم. صرفاً با چرخش تنکانسن در جهت خلاف روند مجاز نیستیم وارد بشیم. نمونهش اینجا شما تنکانسنتون اینجا چرخیده بود، چرخش نزولی داشته، یه لوح 9 دوره زده، اینجا اجازه نداشتی وارد بشین چون در خلاف جهت رونده. اسمن بیوم اینجا صعودی شده، کیجنسن ما صعودی شده، کراسمون هم صعودی بوده بالای فلت کیجنسن، اجازه نداشتیم وارد بشیم دیگه، چون احتمال این که می اومد این برگشت بزنه، اینطوری پول بک بزنه بره سمت بالا خیلی زیاده. احتمال این که این اتفاق واسه ما بیفته نکن تو این حالت‌ها اینطوری برگرده به سمت بالا خیلی زیاده تا اینکه این بیاد اینو بشکنه. این احتمال اول خیلی بیشتره، به خاطر اینکه ما داریم خلاف جهت روند وارد پوزیشن میشیم. خب بریم دوستان مثال دیگه بزنیم. خب نقطه ورود خلاف جهت روند، نقطه ورود خلاف جهت روند
خلاف جهت روند. یک مثال خیلی خوب پیدا کنیم. اینجا فکر کنم مثال خوبی باشه که اینا مثال خیلی خوبی هستش دوستان. نکنید ما اینجا میتونیم بریم بالاتر، اینجا بهتره. خب روندمون صعودی بوده، رسیدیم به یه سطح ولیدی، حالا میخوایم وارد بشیم در خلاف جهت روندمون صعودی بوده. یعنی چی؟ یعنی اسپن بیمون صعودی بوده، کیجنسنمون صعودی بوده، بیشتر منظور اسپن بی ما صعودی بوده، از قبل روند صعودی داشتیم، حالا رسیده قیمت به یه سطح ولیدی اینجا که واکنش هم نشون داده، به زیبایی شادو زده به این سطح ولید و ما میخوایم خلاف جهت روند تایید ورود بگیریم. خب ما اگه صرفا میخواستیم با چرخش این تنکانسن وارد بشیم، خب مشاهده میکنید دیگه ممکنه بود اینجا حتی این چرخش معتبر هم باید زده بشه. ما اگه صرفا می‌خواستیم با چرخش تنکانسن هم وارد بشیم، بعد چرخش تنکانسنمون هم معتبر باشه، یعنی بیا لو 9 دوره بزنه، نه های 9 دوره از دست بده. حالا این چرخشی که اینجا مشاهده می‌کنید اگه ما یه باکس بندازیم، بیشتر اینجا اومده های 9 دوره از دست داده، نه لو 9 دوره زده، های 9 دوره از دست داده. این چرخشش اصلا معتبر نیست، اصلا مجاز نبودیم. وقتی مجازیم با چرخش تنکانسن حتی در جهت روند وارد بشیم که چرخش تنکانسنمون معتبر باشه، یعنی های 9 دوره یا لو 9 دوره بزنه در جهت روند. خب اینجا حتی خلاف جهت روند هم میخوایم وارد بشیم، اصلا اینجا لو 9 دوره نزده، پس اینجا این فیلتر میشه و نقطه ورود ما اینجا مناسب نیست. گفتم وقتی که قیمت میرسه به سطح ولیدی، یک حالا منطقه ها رنج شروع میشه، اجازه بدیم که چون میخوایم خلاف جهت روند وارد بشیم، اجزا یه مقداری به هم نزدیک بشه. وقتی که اجزا، بیشتر منظورم تنکانسن کیجنسن، وقتی به هم نزدیک میشن در حقیقت های و لوشون به هم نزدیک میشه. اینجا چون ما میخوایم خلاف جهت روند یا اسپن بی وارد پوزیشن بشیم، وقتی اجازه میدیم که اجزا به هم نزدیک بشن، در حقیقت اجازه میدیم که لو 9 دوره و 26 دوره به هم نزدیک بشه. خب وقتی اجزا به هم دیگه نزدیک میشن، در حقیقت اجازه میدیم لو 9 دوره و 26 دوره به هم نزدیک بشن. اینجاست که وقتی که این کراس شکل میگیره، احتمال اینکه بعدش هم لو 26 دوره یا چرخش کیجنسن داشته باشیم خیلی بالاست. خب تو این نقطه وقتی کراس انجام میشه، کراسمون چیه؟ کراس معتبر بوده. چرا؟ چون وقتی که کراس انجام میشه، لو با این کراس در حقیقت لو چی در زده میشه؟ لو 9 دوره زده میشه، اصلا مشخصه. شما با این کراس اگه وارد میشدید، یک کراس معتبری هم بود، ما تا اینجا حتی شادو داشتیم، تازه میتونستید در مرحله اول تا اینجا این نوسان رو بگیرید. در ادامه مشاهده میکنید که میاد میچرخه، یه پول بک میزنه زیر کیجنسن. وقتی میاد میچرخه یه پول بک میزنه زیر کیجنسن، اینجا نکن اسپن بی ما چی میشه؟ فلت میشه. در چرخش بعدی که تنکانسن ما فلت میشه، در چرخش بعدی که تنکانسن ما میچرخه و یک لو 9 دوره میزنه، همزمان باش چی میچرخه؟ همزمان باش کیجنسن میچرخه و کیجنسن هم میاد یه لو 26 دوره میزنه. اینجا دیگه نقطه ورود ما کم‌ریزتره. چرا کم‌ریزتره؟ چون وقتی که تو این نقطه، ببین حالا تو اینجا که کراس بود، اگه ما باکس میکشیدیم، اگه اینجا وارد میشدیم، باعث 26 اگه مینداختیم، خب اینجا نقطه ورودمون باز ریسکی میشد، چون 26 تامون چیکون نگاه کنید بالای قیمت و کیجنسن ما بود. 26 تا اگه میرفتیم جلوتر، باز هنوز ابرمون صعودی بود. پس وقتی اجازه دادیم که یک کراس زد، بعد از کراس اومد یه پول بک زد زیر کیجنسن و اومد یه لو 9 دوره و 26 دوره با هم زد، اینجا نقطه که چرخش کیجنسنه، یه باکس میندازیم، یه باکس 26 میریم عقب، ببینیم 26 تا عقب‌تر تاییدیه چیکو رو به ما داده. از اینجا 26 تا که میایم عقب، بله تاییدیه چیکو رو گرفتیم، در حقیقت 25 تا میشه دیگه. تاییدیه چیکو رو اینجا گرفتیم چون چیکو اومده زیر کیجنسن و قیمت. بله یه تاییدیه بعدیمون که میشه سویچ کومون هم گرفتیم. خب این نقطه ورودمون خیلی کم‌ریزتر میشه، حتی اگه ابرمون هم یه مقدار اینجا ضخیم باشه. ببین ایناست که مهمه. پس ما وقتی که میخوایم در خلاف جهت روند وارد بشیم، بعد تاییدیه‌مون حداقل تاییدیه چیکو و سویچ کومو رو گرفته باشیم که ورودمون کم‌ریزتر بشه دیگه. کراسی که زده میشه کراس باید معتبری باشه، یعنی آیا کراس تنکانسن که زده میشه، اگر کراسمون صعودیه بعد های 9 دوره زده بشه، کراسمون نزولیه بعد لو 9 دوره زده بشه. اینا خیلی تو نقطه ورود مهمه.
ما وقتی خلاف جهت روند میخوایم وارد بشیم، در ابتدا که قیمت میرسه به سطح ولید مثلا تا این بالا است، شروع میکنه معمولا رنج زدن. خیلی کم پیش میاد تو همون چرخش اول تنکانسن ما روندمون شکل بگیره. اول یه مثلا اینجا با زود شکل گرفته تو اون چرخش روند، ولی اکثر جاها شروع میکنه به، چون قبلش یه روندش، حتی موقعی که قبلش ما یک روند شارپی داشتیم یا اسپاک داشتیم یا یک حرکت با مونتا قوی داشتیم، وقتی میرسه به یه سطح ولید تایم بالا یا همون تایم خودش شروع میکنه به رنج زدن. تو اون رنج خب ما نمیتونیم با چرخش تنکانسن صرفا خلاف روند وارد بشیم، چون اگه وارد بشیم استاپ اون فعال میشه سریع. پس باید صبر کنیم، تاییدیه لازم رو بگیریم و تاییدیه لازممونم اینه که خب تاییدیه چیکومون رو بگیریم، تاییدیه سویچ کومون رو بگیریم و اجازه بدیم حداقل اون کراسی که زده میشه بعدش یه پول بک داشته باشه که این نقطه ورودمون در خلاف جهت حتی روند هم چی نقطه ورود کم ریسکی برای ما باشه. خب یه جا میبینیم که قیمت میاد برخورد میکنه به یه سطح ولیدی خلاف جهت روند هم هستش و شروع میکنه به رنج زدن. خب اینجا مشاهده میکنید که حتی یه مقدار از سطح ولید ما رفته بالاتر و قیمت رفته تارگت سطح ولید بالاتر هم برای ما تاچ کرده با این های نه دوره که اینجا زده شده. اینجا دیگه با چرخشه، وقتی چرخش انجام میشه، چرخش تنکانسن زیر این سطح ولید بالایی، بعدش مشاهده میکنید با تأخیر نکنید تنکانسن کیجنسن با هم همزمان میچرخند. ما یک روند، حالا یک حرکت داریم تا این نقطه، تقریبا تا اینجا تنکانسن کیجنسن با هم همزمان میچرخند تو این نقطه. ببین های لو 9 دوره و در حقیقت 26 دوره با هم زدیم، تقریبا با اختلاف کمی با هم شکسته میشه. خب ما میتونستیم با اون لو چرخش تنکانسن هم اگه زیر این سطح ولید وارد میشدیم تا اینجا، حالا تا این تیپی میتونستیم بگیریم. بعدش مشاهده میکنیم وقتی میرسه کندل اینجا، لو 50 دوره ما اونجا شکسته میشه، ولی چرخش اسپن بی نکنید، چرخش اسپن بی همزمان نبوده با چرخش این دوتا، اختلاف 7 کندل بوده. خب اینجا دیگه چرخش کیجنسن و اسپن همزمان نیستش. ما انتظار داریم بعدش چی داشته باشیم؟ یه پول بک داشته باشیم. خب مشاهده میکنیم اومده یه های 9 دوره زده، اجازه نداشتیم وارد بشیم چون زیر سطح ولید کیجنسن بودیم، خلاف جهت روند بود. بعد اومده یه کراس داده، یه کراس حالا نامعتبری بوده، چون این کراسی که داده که سود نیومده های 9 دوره بزنه. مشاهده میکنید این کراس سودیش هم نیومده های 9 دوره اینجا برای ما بزنه، اصلا کراس سودیش هم معتبر نبوده، های 9 دوره اینجا بوده نزده، تا اینجا اومده نزده، این کراس هم برای ما معتبر نیست. بعد مشاهده میکنید که پول بک زده به زیر حالا این سطح و ما با این کراس و زده شدن لو 9 دوره میتونیم وارد بشیم تا تارگت سطح ولید پایینتر که اینجا برای ما تاچ کرده. خب پس خلاصش رو بخوایم بگیم این که وقتی ما در جهت روند با چرخش تنکانسن میخوایم وارد بشیم، باید نقطه ورودمون با تنکانسن در جهت روند یا اسپن بیکیجنسن و کراسمون باشه، های لو 9 دوره در جهت روند میخوایم وارد بشیم. وقتی میخوایم با چرخش تنکانسن خلاف جهت روند وارد بشیم، باید اجازه بدیم ما حداقل تاییدیه های چیکو و سویچ کومون رو بگیریم. این دو تاییدیه خیلی اعتبار داره. ابرمون اجازه بدیم نازک‌تر بشه و اجزا به هم نزدیک بشن، یعنی اجزای تنکانسن کیجنسن هر چقدر به هم نزدیک بشن اون های لوشون به هم دیگه نزدیک میشه. وقتی کراس انجام میشه احتمال کراس همزمانی یا چرخش همزمانی میره بالا. خب ما در ادامه ویدیو یا در اواخر ویدیو اومدیم بحث مهمی مطرح کردیم، بحث چرخش های همزمانی و تأخیری که تو این نقطه ورود بهشون اشاره کردیم. اینجا میخوایم خلاصه وار این نکته هم خدمت دوستان بگیم. خب چرخش های همزمانی همونطور که قبلا اشاره کردم و تو این ویدیو هم توضیح دادم، موقعی که اجزا با هم با اختلافی که دو کندل نسبت به هم میچرخن و بعد از این چرخش همزمانی ما انتظار یک حرکت با مومنتوم قوی داریم. خب وقتی این چرخش همزمانی بین تنکانسن کیجنسن انجام بشه، خب این حرکت نسبت به چرخش همزمانی که بین کیجنسن و اسمن بیق انجام میشه ضعیف‌تره، ولی در کل چرخش‌های همزمانی خودش نوید یک حرکت مومنتوم قویه.
خب ما چجوری این چرخش‌های همزمانی روی چارت تشخیص بدیم؟ خب چرخش‌های همزمانی تا حدودی قابل تشخیص هستش روی چارت. خب موقعی که اجزا به هم دیگه نزدیک میشن لحاظ شکل ظاهری، مثلا تنکانسن کیجنسن اسپن بی، لحاظ شکل ظاهری اینا به هم دیگه نزدیک میشن، ما احتمال یه چرخش همزمانی رو میدیم. یعنی وقتی که اینا حالا فلت میشن با یه فاصله کم نسبت به هم فلت میشن یا به هم دیگه نزدیک میشن، انتظار میدیم که وقتی که های و لو مثلا تنکانسن زده بشه، های لو اسپن کیجنسن یا اسپن بی هم زده بشه. پس در نگاه اول میشه نزدیک شدن اجزا نسبت به هم دیگه. وقتی اجزا نسبت به هم فاصله داشته باشن ما نه انتظار چرخش همزمانی داشته باشیم. خب اینجا رو اگه مشاهده کنید نکنید تنکانسن نزدیک کیجنسن شده و اینجا با زده شدن لو 9 دوره، لو 26 دوره و بعدش لو 50 دوره با هم زده شده، ما چرخش همزمانی داشتیم و نتیجه چرخش همزمانی یک حرکت مومنتوم قویه. خب ما اگه اینجا می‌خواستیم وارد بشیم، عرض کردم تو مثال قبلی، اگه می‌خواستیم وارد بشیم شاید فرصت ورود ما داده نمی‌شد، چون یه چرخش همزمانی بوده بین سه تا اعضا تنکانسن کیجنسن اسپن بی، حتی فرصت پول بک هم نداده، رفته تارگت سطح ولید پایین‌تر رو تاچ کرده. ما اینجا میتونستیم با چرخش تنکانسن وارد بشیم، بگیم تنکانسن نزدیک کیجنسن شده، فاصلهش کمه، بعد بررسی می‌کردیم می‌بینیم فاصله لو 9 دوره و 26 دوره کم بوده، پس میتونستیم اینجا با چرخش تنکانسن وارد بشیم، استاپمون هم بذاریم بالای این سطح ولید. نشون کنید اینجا تنکانسنمون زیر سطح ولید چرخیده، یعنی حتی قیمت حالا این سطح ولید تا این بالا مثل که بعداً من اینو به دست آوردم در آینده چارت، ولی در اینجایی که بودیم تو لایو چارت بودیم این سطح ولیدمون این کم رنگه میشد. نکنید قیمت حتی رفته بالا این سطح ولید شادو زده، ولی خب تنکانسن تایید نکرده این شکست رو، پس این شکست مورد تایید تنکانسن نبوده. ما اینجا احتمال میدیم که دیگه وقتی به این نقطه میرسیم و تاییدیای لازم هم داریم، نکن وقتی به این نقطه میرسیم بعد از یه رنج زدن، عرض کردم وقتی که ما ابتدا انتهای روند میرسیم و خلاف جهت روند میخوایم وارد بشیم با چرخش تنکانسن، بعد اجازه بدیم که حالا دو تا تاییدیه حداقل صادر بشه. تاییدیه اول میشه تاییدیه چیکومون که اگه این نقطه ما 26 کندل به سمت عقب بریم، بعد تاییدیه چیکومون حالا صادر شده باشه، این خیلی مهمه. از این نقطه بعد 26 کندل بریم تایید چیکومون بعد صادر شده باشه که صادر شده، و 26 کندل هم مثلا جلو بریم بعد تایید سویچ کمون هم حالا صادر شده باشه یا کمون هم نازک شده باشه که آماده سویچ شده باشه. خب این دو تا تاییدیه رو وقتی داشته باشیم ورودمون خلاف جهت روند با چرخش تنکانسن کم ریسک میشه. مشاهده می‌کنیم با چرخش تنکانسن که وارد می‌شدیم بعدش یه چرخش همزمانی شکل می‌گرفت و یک روند مومنتوم قوی. خب ما همیشه که نمیتونیم این حالت رو داشته باشیم. موقعی که چرخش‌های تأخیری داریم خب این حالت اتفاق نمیفته. در چرخش‌های تأخیری ما همیشه در پول بک برگشت رو داریم، یعنی وقتی که اسپن بی ما با تأخیر نسبت به کیجنسن میچرخه ما پول بک داریم. هیچ وقت در چرخش‌های تأخیری با زده شدن های یا لو 26 دوره و 50 دوره وارد نشید، چون قطعا ما بعدش برگشت داریم. شما میتونید برگشت داشته باشه، اصلا روند عوض بشه، میتونه برگشت داشته باشه، تایید برگشت رو با حالا تنکانسن میگیریم و این نقطه بوده خیلی بهتری میتونید داشته باشید. و در چرخش‌های تأخیری با زده شدن های لو 26 دوره و 50 دوره وارد نشید. حتی در چرخش‌های همزمانی این کارو نکنید، چون گفتم ممکنه ما چرخش همزمانی داشته باشیم بره های یا لو 50 دوره فعال بشه، اون لو 50 دوره دقیقاً روی سطح ولید باشه و بعد برگرده. این اتفاق زیاد میفته. ما سعی میکنیم نقطه ورودمون در ابتدای روند باشه. حالا وقتی در جهت روند باشه که مشکل نداره، در جهت روند باشه با چرخش تنکانسن در وسط روند نمیتونید وارد بشید، چون در جهت روند کم ریسکه. نکتهش هم بهتون گفتم دیگه، چرخش تنکانسن در جهت اسپن بی کیجنسن کراس. ولی اینجایی که بیشتر اتفاق میفته نقطه ورودمون در خلاف جهت روند، یعنی رسیدیم به انتهای روند، رسیدیم به یه سطح ولیدی. اینجا معمولا یه اولش رنج داریم، یه رنج میزنه تنکانسن، صرفا میخوایم با چرخش تنکانسن همون اول وارد بشیم استاپ میخوریم، بعد صبر کنیم تا اون تاییدیه لازم که میشه چیکو، خروج چیکو از قیمت و کیجنسن و سویچ کومو رو بگیریم، بعد میتونیم کم ریسک‌تر حتی خلاف جهت روند وارد بشیم. خب وقتی میریم جلوتر احتمال داره ابرمون هم نازک‌تر بشه. خب اینجا که ما وارد میشیم باز نگاه کنید استاپمون رو بزنیم بالای این سطح ولیدین، بالای این شادو هم بذاریم خیلی خوبه.
شما اینجا وارد میشی تو این نقطه با چرخش تنکانسن وارد میشید، استاپتون اینجا میذارید، حالا این بالا این شل، بالا این کندل که بیاد های 9 دوره بزنه، احتمال داره که بیاد سطح ولیدتون رو بشکنه دیگه. استاپتون میذارید بالا اینجا، ریواردی که میگیرید سطح ولید پایین تر نکنید، ریسک به ریوارد خیلی قابل قبولی. پس وقتی نقطه ورودتون هر چقدر نزدیک سطح ولید باشه، ریسک به ریوارد شما خیلی جالب تر میشه. نقطه ورود چه موقعی نقطه ورود ما نزدیک سطح ولید میشه؟ موقعی که با چرخش تنکانسن وارد بشیم. شما اگه بذارید در اواسط این روند وارد بشید با چرخش‌های کیجنسن اسفند بی، خب ریسک به ریوارد شما ضعیف میشه و احتمال تازه برگشت هم زیاده بخوره ها یا لو مثلا 50 رو یا 20 رو بزنه و برگرده. پس هر چقدر به ابتدای روند نقطه ورودتون تاییدیه لازمو بگیرید و نقطه ورودتون در ابتدای روند یا نزدیک بیشتر سطح ولیدتون باشه، هم استاپ خیلی بهتری میتونید داشته باشید، هم ریوارد خیلی بهتری داشته باشید. این نکته خیلی مهمیه. پس نقطه ورود شما با چرخش تنکانسن خیلی مهمه، چه موقعیتی نسبت به سطح ولید شما داشته باشه. موقعیتش نسبت به سطح ولید خیلی مهمه. شما اینجا تنکانسن شما چرخیده، نتونسته این سطح ولید رو بشکنه، اینجا چرخش داشته. خب وقتی که این تنکانسن شما میچرخه، عرض کردم چرخش‌های چیکو و سویچ کومو رو دارید. خب 2 تا تاییدیه دارید. استاپتون هم اگه بذارید این بالا، یه استاپ کوتاهی میشه، استاپ خیلی کمی میشه، ولی ریوارد رو شما دقت کنید چه ریواردی به شما داده. پس نقطه چرخش ما نسبت به سطوح ولید خیلی مهمه. جایی که گپ داریم بین تنکانسن کیجنسن وارد نشید. اینجا نکنید گپو، حتی خلاف جهت ها. ببین اینو مثال قبلا زدیم، روند صعودی شده، تنکانسن ما چرخیده ولی خلاف جهت رونده، چه گپی داریم به این تنکانسن؟ اونجا نباید وارد بشید. این گپ ها یا توسط قیمت پر میشن یا توسط کیجنسن. اینجا چون خلاف جهت روندیم، احتمال اینکه این گپ توسط کیجنسن پر بشه بیاد بالا و این اتفاق بیفته و یک روندی صعودی شکل بگیره خیلی زیاده. به خاطر این میگم که نقطه ورود ما با تنکانسن خیلی مهمه موقعش نسبت به سطوح ولید ما. ما تو این استراتژی نقاط ورودمون، شکسته از سطوح ولیدمون، برگشت ها، پول بک ها، همه رو با تنکانسن میگیریم. تنکانسن خیلی برای ما مهمه، ولی مهمتر از اون اینه که وضعیت تنکانسن نسبت به سطوح ولید چطور باشه. آیا زیر سطوح ولید چرخیده، بالای سطوح ولید چرخیده، فاصلهش تنکانسن به سطح ولید بعدی چقدره، اینا همه برای ما مهمه. آیا تایید شکست داده در سطح ولید، اینا برای ما خیلی مهمه. خب بریم دوستان یه مثالی دیگه بزنیم که دیگه این دورمونو که این جلسه آخرمون هم میشه و دیگه تمام کنیم. یک مثال خوب دیگه پیدا کنیم و از این چرخش های تأخیری، حالا همزمانی که زدیم، چرخش تأخیری که بعدش فرصت به ما داده میشه برای ورود، چرخش تأخیری خب این هم چیز خوبیه. حالا روندمون نزولی بوده، بله روندمون اینجا نزولی است. خب این هم مثال خوبیه دیگه، این چرخش تأخیریه دیگه. تنکانسن ما چرخیده، کیجنسن ما با تأخیر چرخیده و اینجا اسپن بی ما نیومده پای 50 دوره بزنه و این تایید نکرده این چرخه رو و روند هم توی نزولی ادامه داشته. خب ما در مورد چرخه هم صحبت کردیم دیگه، گفتیم انتهای چرخه میتونه با یه های لوی شروع بشه، بعد تنکانسن، بعد کراس، بعد کیجنسن، بعد سویچ کومو. خب مبنای چرخه‌های ما در ایچیموکو 52 کندله که با چرخش اسپن بی ما تکمیل میشه. وقتی اسپن بی ما میچرخه و های لو 52 رو میزنه، این های لو ابتدای چرخه تازه ولید میشه. پس ببین چقدر مهمه این چرخش اسپن بی و زده شدن های لو 52 دوره. ما های لو اون موقعی ولید میشه که اسپن بی ما بچرخه و یه های لو 52 دوره زده بشه. این برای ما خیلی مهم هستش.
خب دوستان، امیدوارم که این دوره‌ای که در خدمتتون بودیم مورد توجه دوستان قرار گرفته باشه. سعی کردیم دوره که واقعا نتیجه چند سال مطالعه و تحقیق بنده هستش روی سیستم مومنتی ایچیموکو مفید و کاربردی باشه و دوستان بتونن با این استراتژی تریدهای موفق و خوبی داشته باشن. ما در ادامه سعی میکنیم یک دوره جدید با ویدیوهای جدید شروع کنیم به زودی. این ویدیوهایی که از این دوره بلند ما با ویدیوهای بلند ما در تقریبا ضبط شد، اینا در کانال‌های یوتیوب و تلگرام ما هستش. دوستان میتونن مراجعه کنن. به صورت رایگان هستش این آموزش‌ها. ما بابت این آموزش‌ها هیچ هزینه‌ای از دوستان نگرفتیم، از همون جلسه اولش هیچ هزینه‌ای نگرفتیم. گرچه این دوره‌ها رو اگه بخوایم بیرون برگزار بشه واقعاً میتونه با هزینه‌های بالا این دوره برگزار بشه، ولی چون قصد بنده گسترش سیستم مومنتی ایچیموکو هستش، قصد بنده یادگیری استراتژی سطوح ولید و آموزشش و گسترشش به علاقه‌مندان ایچیموکو هستش. ما با این قصد این دوره رو شروع کردیم و هدف مالی نداشتیم و بیشتر هدفمون کمک و در حقیقت به دوستان بودش که بتونن بیشتر آشنا بشن با این سیستم مومنتی و مخصوصا استراتژی سطوح ولید. خب دوستان، هر جا هستید امیدوارم که موفق باشید. ما همچنان تو کانال تلگرام و اینستا و یوتیوب در خدمت دوستان هستیم. عرض کردم سعی میکنیم دوره‌های جدید با ویدیوهای کوتاه رو شروع کنیم که از مقدماتی و پیشرفته شروع میکنیم. این سیستم مومنتی ایچیموکو رو با نکات که داره شروع میکنیم توضیح دادن. خب دوستانو به خدای بزرگ میسپارم. امیدوارم که از این دوره‌ای که در خدمتتون بودیم تو این 10 جلسه رضایت داشته باشید. خدا نگهدار.